با سلام، سینا طبابی هستم. میپردازیم به تدریس درس 13 آموزش زبان آلمانی. حتما کانال رو سابسکرایب بکنید و هر سوالی که داشتید در کامنت ها بپرسید. Perfekt regelmäßige Verben. Perfekt یعنی ماضی نقلی. regelmäßige Verben افعال با قاعده. Perfekt به دو گروه تقسیم میشه. یک با قاعده، دو بی قاعده. برای استاد پرفکت باید از افعال haben و sein به علاوه پارتیسیپل پرفکت استفاده بکنیم. استفاده از فعل sein یا haben تابع قوانین خاصی نیستش و باید با فعل حفظ بشه. ولی معمولا افعال حرکتی با sein به کار میرن. 4 شیوه وجود داره برای استاد پارتیسیپل پرفکت برای افعال regelmäßig یا با قاعده. گروه اول از مصدر با قاعده هستش، مثل kaufen که تبدیل میشه به gekauft. این آخر خط میخوره، به اول کاف یه دونه گی اضافه میشه و در آخر هم تی اضافه میشه gekauft. از مصدر با پیشوند جدا شدنی مثل einkaufen بین پیشوند و فعل اصلی گ قرار میگیره و در آخر هم به جای این تی قرار میگیره، میشه eingekauft. از مصدر با پیشوند جدا نشدنی مثل verkaufen میشه verkauft و همچنین در آخر افعالی که به ایغن ختم میشن مثل شودیغن، تلفنیغن میشه شودیرت یا تلفنیرت. نکته مهم این هستش که فعل haben و sein دیگه در پرفکت معنی داشتن یا بودن نیستن و فقط نشونی هستن که اون جمله یک جمله پرفکت هستش. Zum Beispiel, warum hast du keine Reise gemacht? چرا تو هیچ سفری انجام ندادی؟ جمله گذشته هستش یا پرفکت هستش. در جایگاه دوم haben اومده و برای دو صرف شده دو هست و در جایگاه آخر هم پارتیسیپل پرفکت اومده که برای فعل machen میشه gemacht. hat ihnen kein Zimmer vermietet. اون به آنها هیچ اتاقی اجاره نداده یا اجاره نداده است. در اینجا vermietet پارتیسیپل پرفکت هستش. Hast du gestern deinen Bruder besucht? تو دیروز برادرت رو دیدی یا ملاقات کردی؟ چون که جمله سوالی هستش، فعل haben در جایگاه اول میاد و در آخر هم پارتیسیپل پرفکت فعل besuchen هست که میشه besucht. hat seine Medikamente selbst geholt. اون خودش داروهاش رو رفته و آورده. در اینجا میدیکامنته یعنی داروها و باز هم فعل haben اومده. باز هم تاکید میکنم در جمله پرفکت haben به معنی داشتن نیستش. فقط نشونی هستش که اون جمله ما یک جمله پرفکت هستش. Sie haben mich vieles gefragt. اونا یا آنها خیلی از من سوال پرسیدن یا خیلی چیزها از من پرسیدن. gefragt پارتیسیپل پرفکت فعل fragen هست به معنی سوال کردن یا پرسیدن. Wer hat seine Firma modernisiert? چه کسی شرکتش رو مدرنیزه کرده؟ Diese Provinz hat viele Sachen exportiert. این استان خیلی چیزها صادر کرده. Warum habt ihr nicht eingekauft? چرا شما هیچ چیزی نخریدید؟ Wer hat die Fenster aufgemacht? چه کسی پنجره ها رو باز کرده؟ Bist du gestern auf dem Schnee gerutscht? آیا تو دیروز روی برف سر خوردی؟ همونطور متوجه شدی در تمامی مثال‌ها در جایگاه دوم فعل haben هست که برای فاعل صرف میشه یا فعل sein برای افعال حرکتی و در آخر هم پارتیسیپل پرفکت فعل اصلی قرار میگیره. پرفکت اون regelmäßige Verben افعال بی‌قاعده. برای افعال بی‌قاعده هم 4 شیوه وجود داره که پارتیسیپل پرفکت ساخته بشه. گروه اول از مصدر بی‌قاعده نوع 1 هستش مثل kommen که تبدیل میشه به gekommen. قبل از فعل اصلی گی قرار میگیره که میشه gekommen. bringen میشه gebracht. قبلش گی قرار میگیره و در آخر هم به جای این تی قرار میگیره میشه gebracht. ankommen از مصدر با پیشوند جدا شدنی به این صورت میشه angekommen. بین پیشوند و فعل اصلی گی قرار میگیره angekommen. Zum Beispiel wer hat ihnen noch nicht geholfen? چه کسی به آنها هنوز کمک نکرده؟ geholfen پارتیسیپل پرفکت فعل helfen هست به معنی کمک کردن.
Wo hast du die Tasche gefunden؟ کیف رو کجا پیدا کردی؟ gefunden Partizip Perfekte فعل finden هست. Mit wem haben Sie im Hotel gesprochen? با چه کسی شما در هتل صحبت کردید؟ gesprochen Partizip Perfekte فعل sprechen هست. به معنی صحبت کردن. Wann hast du gegessen? Wann چه زمانی یا چه موقع hast du gegessen غذا خوردی؟ gegessen Partizip Perfekte فعل essen هست. به معنی غذا خوردن. Was habt ihr dort getrunken? شماها آنجا چه چیزی نوشیدید؟ getrunken Partizip Perfekte فعل trinken هست. به معنی نوشیدن. hat seine Ferien im Ausland verbracht. اون تعطیلاتش رو در خارج سپری کرده. Niemand hat ihn zu Fest eingeladen. هیچ کس اون رو به جشن دعوت نکرده. eingeladen Partizip Perfekte فعل einladen هست. یعنی دعوت کردن. Herr Dietrich hat die Türen abgeschlossen. آقای دیتریش درها رو قفل کرده. Du hast mein Buch noch nicht zurückgegeben. تو کتابمو هنوز پس ندادی. Modal verb plus Partizip Perfect افعال کمکی به علاوه ماضی نقلی. در صورتی که جمله ماضی نقلی یا پرفکت افعال کمکی رو داشته باشه، جمله ها از ساختاری که در صفحه اول گفته میشه تبعیت میکنند. در جمله ماضی نقلی یا همون پرفکت به همراه افعال کمکی از اسم مفعول استفاده نمیشه و ماضی نقلی همیشه با فعل haben ساخته میشه. چون همه افعال کمکی در ماضی نقلی فقط با فعل haben ساخته میشن. zum Beispiel hat nicht gewollt. اون هیچ چیزی نمیخواسته. hat nicht essen wollen. اون نمیخواسته هیچ چیزی بخوره. Sie haben ihn nicht in Ruhe gelassen. آنها اون رو راحت نذاشتن. Sie haben ihn nicht in Ruhe arbeiten lassen. آنها نذاشتن که اون با آرامش کارش رو انجام بده. Sie haben oft in der Klasse fragen müssen. آنها معمولا مجبور بودن که در کلاس fragen müssen. سوال کنند. Die Firma hat alles modernisieren können. شرکت تونسته همه چیز رو مدرنیزه بکنه. Wer hat noch zur Sitzung kommen sollen? دیگه چه کسی باید به جلسه بیاد؟ یا چه کسی قرار بود که به جلسه بیاد؟ Haben Sie das Land verlassen dürfen? آیا آنها اجازه داشتن که کشور رو ترک بکنن یا مجاز بودند؟ Sie haben ihm nicht geben müssen. آنها دوست نداشتن که به اون چیزی بدند. Wer hat das Auto reparieren können? چه کسی تونسته ماشین رو تعمیر بکنه؟ Plusquamperfect شیوه ساخت پلوسکوامپرفکت یا ماضی بعید کاملا شبیه ماضی نقلی هستش. در این حالت فقط از گذشته افعال sein و haben استفاده میکنیم، یعنی waren و hatten استفاده میشه. Zum Beispiel برای مثال Sie hatten wirklich gut gelernt. آنها واقعا خیلی خوب یاد گرفته بودند. Der Fachmann hatte sehr gut gearbeitet. اون متخصص خیلی خوب کار کرده بود. Niemand hatte ihm das gesagt. هیچ کس این رو به اون نگفته بود. Wer hatte letztes Jahr ein Haus gekauft? چه کسی پارسال سال گذشته یک خونه خریده بود. Sie hatten ihr Auto sehr billig verkauft. اونها یا آنها ماشینشون رو خیلی ارزون فروخته بودند. Warum hattest du die Lampen eingeschaltet? چرا تو لامپ‌ها رو روشن کرده بودی؟ hatte das neue Gerät installiert. اون دستگاه جدیدی رو راه اندازی کرده بود. Gestern war dort eine Bombe explodiert. دیروز اونجا یک بمب منفجر شده بود. Warst du auf dem Schnee gerutscht? آیا تو روی برف سر خورده بودی؟ این میشه مثال ها برای پلوسکوامپرفکت یا ماضی بعید و همچنین برای افعال با قاعده. میپردازیم مثال ها برای افعال بی قاعده. hatte die Tür nicht geschlossen. اون در رو نبسته بود. Wer hatte dir das Geld gegeben? چه کسی به تو پول رو داده بود؟ hatte mir das Buch nicht zurückgegeben. اون کتاب رو به من پس نداده بود. پایان درس 13 مجید زبان آلمانی. حتما کانال یوتیوب سابسکرایب بکنید و هر سوالی که داشتید در کامنت ها بپرسید. تا درس بعدی، خدا نگهدار.